از بوی دلم در حس میاد. خب امروز واقعا خارم پیشنهاد غافلی کننده بهم داد. حقوق میشی ولی سوگامونه پیدا کرد گوش حقوقی نسایی نفرستیم داخل درکی ولی گوش حقوقی نفرستیم چی گوشه دیگه آه یا بودن کار کن که مثلا خاطر مادر نیام آدی یعنی داره تاوشو چردی زیاد کن های بیشتر کوتاش کنی اورانه نه اصلا عادی یه خورده بیشتر کوتاش کنی تیز شد چه؟ بگم بیشتر کوتاش کنی مردم باز کار کنی یادت موسیقی من دون نه بیشتر بزن نه خندی و درو یاد سن نه براست؟ خان برات ما باشتی خوب میشه آت بیشتر خوردشو کنم با ندت نخوشی موسیقی تحصیلی ما بیه سپیان خیلی جای صدای نه یه دفعه آزم این بسملا رو دنبال کن مشمولا رو دنبال آه تحقیق کن مشمولا رو دنبال انگار سب رو یک بخیم شیر یا خواهد مردم رو بشین دست نخور دست سوسه شامپو زدی؟ خودش بگه ایشی کنم تیم گفتیم از دست باشم چی کنگه من آده برش گفتی ترافیک شده ترافیک همون کلش یه بار برانه بکنه باشگاه باید های انسان ها نفس میکشن بینا اونا بینا اوران یه بگو پرسی ها یه بار بکنم باشگاه میتونم تمام کلاس رو بی ایراد نکردی سنه؟ جریان الیکی دیگه میگیره دیگه من میفونم اینجا رو شما پیدا نکردی اصلا نگاه اینجا کامل کرد به سلامایی ندارم آرش از این فقط وحشی چی میگم؟ سر مردم ها بذاری بر نازم سیگک سکر مانو مسیح خاره پایشتی
چه نمیشه آقای نه که خرابه یعنی مثلا میگه که دوست نمیشتی ما بدون قبلی سبی سانتی روی از سانتی روی داش جوبه؟ ها؟ آیا خیلی یه کیه؟ سلام مسعود خوبی؟ ماهی شیطونی چه بود؟ اصلی نگه داش من بلی سوسی دای نامه ارزانی دست خوش آقا عادی آقا با خوش راضی بود ما چیکاره ایم پشت زنی خوره استان تهران Olha, esses são aí na facilidade. Mostra uma área aí na facilidade. تازه شد Oh, mas nem isso aí mesmo. مردم کوتاه خوش تیپا بود قربی باید برد تافلا یا نظر نیست آقای دست چشیم باش همه دستی رو آقای دست دادن خیلی ممنون. با دیرگون هر چت دست دادن خیلی ممنون. میشینی تیمون چی؟ سر دست دادن باز خوش اومد لیش Yok. Koyalım. Baba. İyi mi? مداد خوبی؟ عشان نه یه شده ساکرتی بابا بابا چی گین تو؟ بایونی؟ چی گین تو یا؟ Yok. Abo. Arkada zaten kal. Hemen tarihi. O, ana o. Ay.
خب بهتر نمی دسته؟ ها بهتره دست بهتر نمی؟ بهتره که باید دست بده؟ با هم 18 برم خب از سرشکون میترشم میده برم خوب بیانم بسا از اون بدونش میجه برسیم 17 هم اون سنده؟ اون رو 11 6 شده در زن بزن خون تا خون برم تا چی کردی؟ ها؟ رفتی دیگه دو؟ یا نبودی؟ درس ادامه داشت سامستر همی رو دردو؟ نیزد ها؟ میچوب دارو؟ ها؟ خیلی زیاد بودی جنسش سوسه با خواهد سیکن؟ نمیره تیت سیدن میکنیم تی خرید؟ خرید؟ من خرید انچه دارم چند برم؟ خرید برم خرید برم Nie hejzo? Siz? Neden? Az bu idilonda. Neyse bir yazı son. Turin. Çamazlar. Ne? Ne? Gel. Keşke biraz şöyle misin? Nie خرید؟ خرید تو؟ نه صفت به بکسن نیده نه؟ خیلی خوش میکنم آسیب بخری؟ آه اصلا نظر نوار چایی بیام؟ نظر نوار چایی بابا خم برم در بری سیمو برقص برقص بیانم بخواست برای باسیم برقصیم میخوای؟ پیلی خواهی؟ پی؟ 50,000 عادی ماشي برقص تا 50,000 ها هر سنه دکتر دروی کنم؟ میرم دروی کنم؟ نه 50,000 تا پیلی دیمه کسی برام دیگه بسیار سخت میدیمه مکو سخت میدیمه واسه کی یسونو آه میرقصی؟ یه 10 تومن خب یه 10 تومن ده بیاسرش یه 10 تومن ده بیاسرش یه 10 تومن ده بیاسرش یه 10 تومن ده یه چی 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 ده 10 تا 10 میدونم یعنی 10 تا بیده ایتایی باش 10 تا بسته این دوستون بخون خب هر روز رو یادم من بعد با اصلا بله دو من نیما سی میرقصه نیمای تایی وقتی؟ آه؟ نیما نمونه نیمای دونه چیزی نخوام یارچی دارم دست نیما سه رقصه ای برس بایی خب نیما سوی رقصه ویستا پا ویستا پا من یه چی خواهم دست اینو بکن یه چی خواهم دست با همون بخم با همون وای سر کاری دست آمدی بره کاری دست آمدی بره چنگانه ماما دست آمدی بره
نه قبل از چی دفعه به چیزی چنگالیو خب چنگال یک کاردی یه کارد چنگالی این دفعه میبری؟ نه یو؟ Ik dat je mijn das arm. دفعه آخر یا؟ Zeg hoe die das oren maar even nee. Eram yo. Eram das سنیا این طبخه انت بخير برنس. این طبخه این به قرصل با تاچی بخیر آیم. یه ما ما بهتر نبودیم به نسی اسفر سوی خیلی زود سوی میخوایی لو خواه خیلی تو خیلی هی Sting. فکرم دردی Nee, همه چی هی همه چی همه چی هی باید برقص nee, سیمی maar ga je ما خلاص بطلعوش. آهنگ بزن واسه برقصی نه؟ این مافتا راسته چی؟ ایمان tam burada çördü. Teçi bu da şu çördü. Hı? Yapıyor iyi. اما اپلیکیشن کنید. زنده کاری داستانی می‌دونی. زندگی میشه خیلی راحتی. خسته نمی‌شی فهمی؟ نه؟ زایانسın. ها؟ دست ازام داری آمد. یه دوی استرام واس. هم پسی چیزه ای هم کناران. کنارش خوبی. هم خوشگلی. اگر واقعا قصد زیادوری تماس دارد. نظرتون؟ من علاقه من شما زندگی خواهم. نه پیدا تشریفی داری. دوست داشتم اونجوری. بیشتر تنهایی افسردگی شده. بلنزی. اوکی. فعلا شرایطش نه هم از اون لحاظ مریضم هم افسردگی بدون اینکه همیشه تازگی خیلی بهکار و بیرونی همه چی درستی بود. نیما خزرو مریضه ابو فضنج خواد برسی لهستان ارمنستان Hayatlısı maydı bağlanan bir izini vardı. Sinirli değil. Nere? Nere? Al. Dersler işte adım mayda خوبی بود. فعلا خشوهاش نه ازدواج مجرد سن زیادی هم نه 27 سال نه مسیح خطایم خطایم من مزامتی بود در تخمیه خطایم پیشنهاد یادمه دوست داشتی شرایط داشتی بچه مکنم خبرش باش عکس میدونی؟ این نظری داری ها؟ نه این دست دارد
اول فرض برنامه برای خرید یا ناسی نیما کی خرید؟ نیما اون برای ناسی؟ ها؟ چشی خیلی یا نه؟ بذار ماسک ناسو بیا و نیما نیما یا بود ماسک ناسو چی؟ اما خیلی خیلی مبارک چی داری نیما؟ خیلی کن نه نشان خیلی بخوست هاشون خریدی؟ اون باشه آه با کامل بیم خواستم خداحافظ سلامت سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشیم و لبتون همیشه خندون باشه. خب امروز واقعا خواهرم یه پیشنهاد غافلی کننده بهم داد که واقعا نمیتونستم جوابشو همون لحظه بدم و حس کردم اگر بیشتر فکر کنم بهتر باشه و بعد جواب بدم. قبل از هر چیزی باید ازتون معذرت خواهی کنم. در ویدیوی 2 روز پیش متاسفانه شاهد این بودیم که یکی از دختران سروش متاسفانه یکی از سگ‌ها رو اذیت کرده بود. من واقعا اون صحنه رو ندیدم و اگه اون صحنه رو میدیدم حتما جلوش رو میگرفتم و حتی هنگام ادیت کردن ویدیو متاسفانه حواس پرت شدم و اون صحنه رو مشاهده نکردم و جنه اون صحنه رو حذف می‌کردم تا شما بینندگان عزیز ناراحت نشین. من این حرفا رو هم در ویدیوی دیروز گفتم، ولی خب به نظرم حرفای من در این مورد به اکثر زبان‌ها زیرنویس نشده بود و از این بابت ازتونم معذرت خواهی میکنم. خب برسیم به بخشی از سوالات شما دوستان عزیز. چرا همه شخصیت‌های شما نام پدر دارند؟ پدر شما حسین پور نام دارد. حسین پور چیست؟ و چرا همه خانواده ها حسین پور نام دارند؟ خب فکر کنم این دوستمون از کشورهای عرب هستش و حسین پور نام پدر کسی نیست، بلکه
نام خانوادگی ما هست. طایفه ما در اصل طایفه آقایی نام دارد و فامیلی ما حسین پور هستش. آیا در کشور شما پرورش حیوانات و سگ و گربه و غیره ممنوع است؟ خیر، این شکل نیست. دوستان عزیزی هستند که حامی حیوانات، مخصوصا حیوانات ولگرد و خیابانی هستند و اونها رو در یک مکان جمع‌آوری میکنن، گرد هم میآورن و به اونها رسیدگی میکنن و مواد غذایی بهشون میدن. چرا به این سوال که چرا شوهر زن اول را از خانه بیرون میکنند جواب نمیدهید؟ خب چون اینها همش بر سناریو و فیلمنامه نوشته شده و حقیقت نداره و خاطر همین جواب این سوال رو ندادم. اقوام و رضایت من کارمند دولت هستند یا افرادی هستند که در خارج از اینها با سر کار دارید؟ من منظورتون رو واقعا نفهمیدم. اگر سوالتون رو دوباره بپرسین ممنون میشه. دوست عزیزی نوشته چرا کانال صابر را تبلیغ میکنید؟ خب این دوست عزیز یکی از بیننده های پروپاگورس و طرفدار MCG این کانال هستش و فکر کنم با خاطر حالا سوء تفاهمی که پیش اومده از من ناراحت شده. قبل از هر چیزی که بخوام به این بیننده عزیز پاسخ بدم باید بگم من ازتون معذرت خواهی میکنم اگر ناخواسته کاری کردم که شما ناراحت بشید، ولی در اصل من فقط خواستم اطلاع رسانی کنم و دلیل حذف کانال رو بگم، وگرنه هیچ گونه هدفی برای تبلیغ هیچ کانالی ندارم. قانون ساخت و ساز ساختمان‌های خارج از شهر چیست؟ خب قانون اکثر کسانی که حالا بیرون از شهر و بیرون از روستا و داخل کوهستان خونه می‌سازند غیر قانونی و بدون مجوز هستش. این زمین‌ها اکثرا متعلق به منابع ملی هستند و صاحب اصلی اونها محیط زیست هست و کشاورزان میتونن فقط در اون زمین‌ها کشاورزی کنن و حق هیچ گونه ساخت و سازی رو ندارن. و حالا خونه‌هایی هم که داخل روستا یا شهر ساخته میشن باید مجوز لازم رو از شهرداری یا بخش مربوطه کسب کنن و سپس ساخت و ساز رو انجام بدن. سلام، چطور و از کجا اطلاعات طایفه حسین پور را پیدا کنم؟ خب من در حالا ویدیوهای قبلی در مورد طایفه حسین پور باتون صحبت کردم و میتونید از اونجا اون رو ببینید. وقتی 40 ساله میشی ازدواج میکنی؟ نمیدونم. خب به نظر من 40 ساله هم سن زیادی نیست و شاید اون موقع پخته تر و با تجربه تر بشی. چرا باید کانال شما رو ببندن اگر شما برای آن کار اشتباهی نکنید؟ خب چون تعداد کسانی هستن که قصد حذف کردن کانال من رو دارن و فعلا نمیخوان در این مورد ثابت کنم، ولی چیزایی به گوشم رسیده که چند نفری دنبال این هستن که کانال من رو به هر طریقی خراب کنن یا حذفش کنن. چه کسی پیراهن شما را اتو می کند؟ خب راستش رو بخوای من اتو ندارم و هیچ کدوم از لباسامو واقعا اتو نمی کنم.
فقط هنگام شستن بعد از شستن اونها رو خوب تکون میدم تا چروک نشن و بعد اونها رو روی بند پهن میکنم. ما به بچه های مثل تو پینوکیو میگوییم. نمیدونم. چرا قانون شما اینقدر اشتباه است؟ مثلا چه قانونی است که وقتی بچه 7 ساله شد دولت بچه ها را از مادر میگیرد و به در میدهد؟ اگر طلاق بگیرد مادر بدون فرزند میماند. خیر، به این صورت نیست که مادر از داشتن بچه محروم میشه. فقط مسئولیت نگهداری بچه به عهده پدر هستش و مادر هم میتونه در این امر کمک کنه و دادگاه این اجازه رو بهشون میده که مادر به دیدن بچه ها بره و بعضی از مواقع از فرزندان خود نگهداری کنه. سلام، برادرم امران. 2 سال دارم که منتظر پاسخ کامل در ویدیوی بعدی هستم. اول اینکه اگر مردی از همسرش طلاق گرفت آیا حق دارد به او بگوید و با او صحبت کند یا او به خانه‌اش بیاید؟ و می‌دانید که دین اسلام این کار را ممنوع کرده است. خب اینکه بعد از طلاق زن و شوهری که از همدیگه جدا شدن رسما و شرعا با همدیگه نامحرم حساب میشن و حق هیچ گونه تماس فیزیکی یا عاطفی رو با همدیگه ندارن. ببخشید، تماس فیزیکی. و اینکه نمیتونن اونها وارد یک خونه‌ای بشن که تنها خودشون حضور داشته باشن و یک جنس مؤنثی حضور نداشته باشه. مثلا خواهر شوهر سابق یا یکی از فامیل های اونها حتما باید عمل حضور داشته باشه و شاهد این باشه که اتفاقی صورت نگیره. و اگر چنین چیزی رو مشاهده کردین که در کانالی زن و شوهر بعد از طلاق در یک خونه زندگی میکنن یا با همدیگه زندگی میکنن، این واقعی نیست و غیر عادی. خب ماشین من رو گفتیم به دلار آمریکایی چقدر میشه؟ من دقیقاً 900 میلیون به اضافه 307 میلیون به اضافه دقیقاً به پول دلار آمریکایی حدود 17300 دلار میشه. در کنار موسیقی ملی خود آیا به موسیقی و آهنگ‌های کشورهای دیگر گوش می‌دهید؟ خب کسانی که حالا در پخش زنده‌های من شرکت میکنن حتما میدونن من از آهنگ‌های کشور دیگه مثل آهنگ‌های عربی، مثل آهنگ‌های ترکی، آهنگ‌های لاتین و اروپایی حتما گوش میکنم. در مورد آهنگ گفتین که آهنگ بسیار زیبای و در این حال غمگینی هستش. شاید به این خاطر هستش که خواننده از داشتن نعمت بینایی محروم هستش و داره از دردهای خودش میگه.
آیا گوشت گاو و خوک نمیخورید؟ در دین اسلام خوردن گوشت خوک حرام هستش، ولی گوشت گاو رو اکثر ما ایرانی ها مصرف میکنیم، ولی خب بیشتر از گوشت گوساله یا گوشت بز و گوسفند استفاده میکنیم یا مرغ. پسرم امران، من تازه تو را کشف کردم. در حال حاضر من شما را در تلویزیون تماشا میکنم. زلیها را در میان اشعاری که تماشا کردم کشف کردم و دیگر تماشای آن را متوقف کردم. تو به اندازه پسر من سن داری. من موهای شما را تحسین کردم. به پسرم مقداری مو بده. خب شوخی کردی دوست عزیزمون. از شما میخواهم پیام من را بخوانید. من میخواهم آن را روی صفحه ببینم. خب از اون زهر گفتین پیام من رو بخونید، این پیام شما رو هم خوندم. امیدوارم که همیشه شاد و موفق باشید و ممنونم از اینکه این کانال رو انتخاب کردیم واسه تماشا کردن. یک سوال داشتم. یک هندی الاصل مثل هندی ها سبیل میزنه، نه مسلمان. خب داشتن ریش و سبیل به دین یا مذهب فکر نکنم ربطی داشته باشه و این بستگی به سلیقه خود شخص هستش. و این چه حتی خود اسلام مردها رو به داشتن ریش و سبیل دعوت کرد. خب من در ویدیو قبلی گفتم یک سلام اسپانیایی کردم و دوست عزیز دیگه گفته اسم من رو بگو و سلام به اسپانیایی. فکر کنم با اینجوری بگم اولا ماریا ژسوس. حالا ببخشید اگه من بد تلفظ کردم. به من بگو پسر، در صورت طلاق شوهر چقدر باید به همسرش بدهد؟ خب این فرق میکنه. مهری قبل از ازدواج تعیین میشه و این بستگی به قول و قراری هستش که بین خانواده ها و زن و شوهر تعیین شده. مثلا یک زن و شوهری مهریه خودشون رو تعدادی گل سرخ یا یک سکه بهار آزادی تعیین کنن و حالا زوجینی هم هستن که متاسفانه مهریه بسیار بالایی رو تعیین کنن، مثلا 2000 سکه تمام بهار آزادی، که واقعا یک مبلغ بسیار سنگین هستش. و متاسفانه به خاطر همین مهریه‌های سنگین و طلاق‌های بیش از حد، جوان‌ها با دیدن چنین صحنه‌هایی میترسن به سمت ازدواج کردن برن و به همین خاطر تعداد ازدواج‌ها در ایران به شدت پایین اومده. من اهل برزیل هستم. بعد از اینکه شروع به دیدن ویدیوهای اشعاری کردم دیدم خیلی متفاوت بود. کمی با فرهنگ ایرانی آشنا شدم و دوست دارم به من جواب بدی که چرا خانه‌های زیبا می‌سازند و بعد آنها را رها می‌کنند و می‌روند یک خانه دیگر بسازند. آیا این فقط محتواست؟ لطفاً جواب من را بدهید. بله، این فقط برای تولید محتواست و در واقع به این شکل زندگی نمی‌کنه. آیا خانواده شما هم در آن منطقه گندمکاری میکنن؟ خیر، حالا به خاطر اینکه برادرام خودشون
کسب و کار دارن و مشغول کار خودشون هستن و از اون جهت چه پدر و مادرم هم توانایی این کار رو ندارن که خودشون تنهایی کشاورزی کنن. چند سالی هستش از کشاورزی کردن کناره‌جویی کردن. من دوست دارم پاسخ سوالاتم را در ویدیوهای شما پیدا کنم. زندگی از شاعر سخت و حتی گاهی خطرناک است و زبانی برای ساختن ویدیوهای جعلی ندارند، ولی بچه‌ها و نوه‌هاشون معجزه سینما می‌سازن. خب میگه از چندین کانال اطلاع رسانی فهمیدم که املاک، زمین، مزارع فقط متعلق به مردان است. آیا این حقیقت دارد؟ آیا برای زن امکان مالکیت و کسب کار وجود دارد؟ خب بله، اکثر مالکیت متعلق به مردان هستش و سند ملک یا زمین یا ماشین به نام مردها و شوهر یا پسرها ثبت میشن. ولی خب به این معنی نیست که زنها این امکان رو نداشته باشن، چه مالک زمین، خونه یا حتی کسب کار باشن. در همین منطقه سردشت کسانی هم هستن چه زنهایی هستن چه خونه، زمین، ماشین سندشون به نام اونها باشه و مالکیت اونها رو داشته باشن. خب دیگه دوستان، امیدوارم از این بخشم لذت برده باشین و اگر شما رو هم ناراحت کردم به هر دلیلی ازتون معذرت خواهی میکنم. امیدوارم هر کجای جهان باشین، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشین. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار.